سلام. 12 روز مونده به انتخابات ریاست جمهوری، سرعت اخبار پیرامون نامزدهای 14مین دوره انتخابات بیشتر و سریعتر شده. ما در اینجا اخبار و تحلیل‌های این 1-2 روز گذشته رو به شما ارائه میدیم و در کنارش یه تحلیل ریزی هم از طرف خودمون برای شما خواهیم داشت، البته تا جایی که به کسی بر نخوره. هرچی به تاریخ برگزاری انتخابات نزدیک‌تر میشیم، تکاپوی نامزدها برای ارائه برنامه‌هاشون هم بیشتر میشه. مثل همین شنبه و یک شنبه‌ای که داریم می‌گذرونیم، تحولات خیلی سریع‌تر شده و نامزدها بیشتر تلاش می‌کنن تا حرف‌ها و وعده‌هاشون رو برای مردم تشریح بکنن. مخصوصاً اینکه فردا اولین مناظره در پیشه و مردم انتظار دارن که کاندیداها همه اون چیزی که عقیده دارن رو شفاف و صریح بیان کنن. اما بریم ببینیم اطراف ستاد کاندیداها چی گذشته. مسعود پزشکیان روز پرکاری رو در سفرش به قم پشت سر گذاشته و با مراجعی همچون حضرت آیت الله جوادی آملی دیدار کرده و در این دیدارها نظرات مراجع رو در مورد دولت آینده و همچنین برنامه‌های خودش جویا شده. خبر دیگه از قم این که مجمع مدرسین و محققین حوزه علمیه از پزشکیان در انتخابات حمایت کرده. پزشکیان در بازگشتش از قم در حرم امام تاکید کرده که من در این انتخابات اومدم تا صدای بی صدایان باشم. البته به رسم مرسوم دوره‌های قبل، پزشکیان هم برای کمک‌های مردمی شماره حساب اعلام کرد. عباس عبدی از چهره‌های معروف اصلاح طلب گفته اگر پزشکیان رأی نیاره بدون هیچ بهانه‌ای شکست رو میپذیریم و البته اگر اون رأی نیاره هم مثل افراد متفرعن سیاسی نمیرم یه گوشه بشینم، بلکه ایراد و اشکال ما بوده که نتونستیم افراد تحریم کننده انتخابات رو پای صندوق بیاریم. حالا سوال اینه، چه کسانی انتخابات رو تحریم کردن و چه کسانی حامی تحریم بودن و اصلا از اساس چه کسانی تو این چند سال اخیر رأی مردم رو نپذیرفتن؟ امیر حسین قاضی‌زاده هاشمی، نامزد دیگه انتخابات 14مین دوره ریاست جمهوری، شنبه خودش رو با یک نشست خبری آغاز کرد. اون در این نشست خبری تاکید کرده که از کلیت دولت 13ام دفاع میکنه. اون وعده داده که وام ازدواج رو به 1 میلیارد تومان میرسونه. البته این شامل کمک هزینه هایی که در موارد مختلف توسط دولت احتمالی آقای قاضی‌زاده قراره به جوونا پرداخت بشه. برنامه دیگه قاضی‌زاده هاشمی در روز شنبه حضور در میزگرد اقتصادی شبکه 2 بود که این نامزد به سوالات کارشناسان در مورد برنامه‌های مختلف خودش پاسخ داد. قاضی‌زاده گفته در طرح دولت مردم بسته اعتباری 1 میلیاردی به زوج‌های جوان و خانوار تخصیص داده میشه. برای مثال به زوج‌ها مسکن، ودیعه مسکن، ودیعه خرید کالای جهیزیه و موارد اینچنینی تخصیص پیدا می‌کنه. اون تأکید کرده این بسته به شکل پول به مردم تخصیص داده نمیشه که اثرات مخرب تورمی داشته باشه. خبر آخر در اطراف ستاد آقای قاضی‌زاده این که رئیس ستاد انتخاباتی این نامزد درباره وعده‌های انتخاباتی در شبکه ایکس پیام جالبی رو نوشته. آقای میرشمسی در این پیامش از کسایی که وعده یک شب خانه دار شدن و یک شب ماشین دار شدن و یک شب پایین آوردن قیمت گوشت و مرغ میدن شدیداً انتقاد کرده و گفته آقای قاضی‌زاده اومده تا به برنامه قانون عمل کنه. محمد باقر قالیباف، نامزد دیگه انتخابات ریاست جمهوری، هم با حضور در جمع اعضای ستادش تأکید کرده که ما بهترین ها رو برای مردم برمقام میاریم و هرگز به دهه 90 بر نمی گردیم. تا اینجای کار تقریبا همه نامزدهای انتخاباتی در صحبت‌هاشون از عملکرد دولتی که در دهه 90 در ایران مستقر بوده انتقاد کردند. علی نیکزاد، رئیس ستاد انتخاباتی قالیباف، هم تأکید کرده که ما باید فردی رو انتخاب بکنیم که نتیجه عملکرد اون رو در جایگاه‌های مختلف دیدیم. محمد باقر قالیباف در برنامه میزگرد سیاسی دوباره گریزی به ماجرای احتمال کنارگیری برخی کاندیداها به نفع هم زده. اون تأکید کرده که من به ستادم 2 تا نکته رو تذکر دادم. اول اینکه اخلاق رو رعایت کن. و نکته دوم این که حتما تا روز 8 تیر باید 1 کاندیدا در جبهه انقلاب باقی بمونه. قالیباف گفته حتما عقلانیت و محبت در بین نیروهای جبهه انقلاب وجود داره. علیرضا زاکانی، نامزد دیگه انتخابات ریاست جمهوری، هم با حضور در برنامه‌های مختلف در صدا و سیما و همچنین در بین افراد و اقشار مختلف توضیحاتی در مورد برنامه‌هاش ارائه داده.
زاکانی در برنامه میزگرد سیاسی در پاسخ به برنامه‌هاش در حوزه سیاست خارجی عملکردش در شهرداری رو شاهد مثال آورده و خرید 630 واگن از چین رو یکی از دستاوردهاش در حوزه سیاست خارجی با محوریت شهرداری تهران دونسته. این نامزد انتخابات ریاست جمهوری در دیدار با فعالان حوزه کشاورزی تاکید کرده که دست دلالان رو از بازار اونها کوتاه میکنه. زاکانی با حضور در مسجد ابوذر تهران و در جمع حامیان خودش گریزی هم به دولت شهید جمهور زده. اون تاکید کرده دولت شهید آیت الله رئیسی برخلاف دولت قبلی خودش خود رو سرباز انقلاب میدونست. مصطفی پور محمدی نامزد دیگه انتخابات ریاست جمهوری این روزها تقریبا یکی از فعالترین چهره‌ها در فضای مجازیه، یا حداقل تلاش میشه که اینجوری جلوه داده بشه. پور محمدی در تازه ترین پیامش در شبکه ایکس نوشته طلبه بودن به معنای جدایی از جهان نیست و اگر تعریف از خود نباشه کتابخونه حرفه‌ای و قهاری هستم. این نامزد انتخابات در برنامه گفتگوی ویژه اعتماد رو پایه اصلی پیشرفت اقتصاد کشور دونسته. اون گفته هم ما باید به فعالین اقتصادی اعتماد کنیم، هم اونها به ما اعتماد داشته باشن. پور محمدی گفته مسکن مهر رو با شیوه جدیدی ادامه میده. البته مردم یه مقدار نسبت به این شیوه های جدید بدبینه. سعید جلیلی نامزد دیگه انتخابات در این یکی دو روزه میزبان چهره‌های کارگری و اقشار مختلف مردم بوده. برنامه دیگه‌ای که سعید جلیلی در اون حضور پیدا کرده برنامه میزگرد فرهنگی بود. همونطوری که انتظار می‌رفت پای مسئله حجاب و فیلترینگ هم به این برنامه باز شد. سعید جلیلی گفته مسائلی مثل حجاب و فیلترینگ برخورد فرهنگی لازم داره، نه امنیتی. ستاد جلیلی و اطرافیانش طی چند سال اخیر از واژه دولت سایه خیلی استفاده کردن. پای این واژه به میزگرد فرهنگی جلیلی هم باز شد و حسین انتظامی که از کارشناسان این برنامه از جلیلی سوال کرد که آیا ما قراره با مدیران سایه نشین در دولت شما طرف باشیم؟ البته جلیلی موضوع رو شدیداً رد کرد و گفت هر کسی در دولت من باید پاسخگوی کارهایی که میکنه باش. در روزهای آینده اخبار و تحولات پیرامون نامزدهای انتخابات داغ‌تر از این میشه. قطعاً تحلیل‌های ما هم داغ‌تر خواهد شد. تا روز انتخابات با ما باشید.